سلام. امروز میخوام بهتون یه سری نکات دوختی یاد بدم، مخصوصا شما دوست خیاط من که تازه شروع به کار کردی و میخوای کار دوخت رو از پایه یاد بگیری. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. بچه‌ها ببینید این نمونه پارچه است که فکر بکنید شما میخواین به یه دوخت ساده بهش بزنید. مثلا فکر کنید این ملافه خونتونه، میخواین دور تا دورش رو بدوزین. بعضی از شما دوستای خیاط من شاید نتونید خیلی تمیز و مرتب این کار رو انجام بدین. من یه روشی میخوام بهتون یاد بدم که خیلی کارتون رو آسون میکنه. یادتونه بهتون گفتم اتوکاری میتونه یکی از نکات اصلی خیاطی باشه. بعضی وقتا ما قبل از اینکه یه کار رو بدوزیم اتو میزنیم. حالا چطور؟ من میخوام لبه این کار 1.5 سانت تو بره و خود 1.5 برگرده که بشه 1 سانت دوخت. مثلا بشه اینجوری. درسته؟ برای این کار چیکار میکنم؟ حالا من براتون با مداد میکشم، اما شما هیچ وقت نباید با مداد بکشید، همیشه با مدادهای خیاطی باید بکشید. فقط میخوام اینجا چون تو فیلم بیفته دارم با مداد میکشم. یعنی ببینید ما میخوایم انقدر کارمون تو بره. ببینید قراره انقدر کارمون تو بره. یه تکنیک میتونیم سر کارو ته کارو یه قیچی بزنیم، از همین برش قیچی رو برگردونیم. ببینید اینو میذارم اینجا و اتو میزنم. ببینید با یه اتو کارم رو درست کردم. خب حالا شما بگید که این لبش که خب ریش میشه چیکارش کنیم؟ همین لبه رو یه تا میزنم، دوباره با اتو درستش میکنم. هم میتونید با دست این کار رو بکنید، هم میتونید سنجاق بزنید. دیدین چطور شد؟ انگاری کار دوختم اومدم اون تو کردم، در صورتی که هنوز چیزی رو ندوختم. وقتی اینطوریه چند تا سنجاقش میزنم که این تکون نخوره، میندازمش زیر چرخ و شروع میکنم به دوخت. این برای دوخت 1 سانتی. حالا اصلا میخوایم یه دوخت 2 سانتی داشته باشیم. دقیقا همین داستانه. به جای 2 سانت 2 سانت و نیم داخل اتو میزنم، بعد نیم سانت دوباره بر میگردونم، یه دوخت 2 سانتی بهش میدم. نیم سانت بر میگردونم و کار رو یک دست دوباره اتو میزنم. خب دیدین چطور بود؟ این دقیقاً همون تکنیک دوخته که بعضی وقتا میبینید بعضیا یه کاری رو میدوزن خیلی تمیزه، برای اینکه اول اتو میزنن بعد چرخ کاری میکنن. خب بقیه کارا رو می‌بینیم پشت چرخ میشینیم، هم اینو میدوزم هم چند تا کار تکنیک دوخت به شما یاد میدم. بچه‌ها ببینید اینو ما اینو اتوش زدیم، حالا اومدیم اینو بدوزیمش. الان میخوام این دوخت 1 سانتی رو انجام بدم. اول از همه بگم که وقتی میخواین کار کنید حتما اول توپی چرختون رو بچرخونید، از ماسورتون نخ بیاد بیرون، 2 تا نخ رو با هم بگیرید. بذارین پایه رو بکشم بالا ببینید. از بین 2 تا پایه رد کنید بفرستینش پشت. یعنی باید 2 تا نخهای شما یه 10-15 سانت پشت چرختون رفته باشه، وگرنه هی نختون پاره میشه، از سوزن در میاد و کلی اذیتتون میکنه. وقتی هم میخوام بدوزم دقیقاً این لبه‌ای که قراره دوخته بشه، این ببینید 1 میل خب باید داخل‌تر دوخته بشه که وصل بشه دیگه، این تیکه وصل بشه به پایین. باید بین این 2 تا پایه قرار بگیره. یعنی من طوری اینو میذارم اینجا، سوزنم یه دور میارم پایین که ببینم سوزن کجا داره برخورد میکنه. باید روی این کار دوخته بشه، ولی نه اینقدر این بر، نه اینقدر این طرف. یه بارم توپی رو میچرخونم ببینم سوزن در چه حاله. چرخم رو روشن میکنم و شروع میکنم از بالا تا انتها دوختن. خب برای شروع دوخت چرخ روشن میکنم، یه چند تا بخیه میزنم، یه چند تا بخیه
برعکس میرم. بچه هنوز پایه من روی همینه، نخ پشتش از پشت پاره میکنم. حالا ادامه کار رو میدم. اصلا عجله هم برای دوخت ندارم، میخوام دقیقا تو همین لبه دوخته بشه. یه دستم پشت کار و یه دستم روی کار. کار رو ول نمی کنم همینجوری بگم به امان خدا چون چرخ صنعتی عالی میدوزه، نه، هم باید سر کار هم انتهای کار رو نگه دارم. تا انتهای کارم که شد توپی رو میچرخونم، اینو کاملا یکم میکشم کنار و اینو میچینم. ببینید این دوخت منه که باید الان دوباره اتو بخوره. حالا برای 2 سانتی هم همین اتفاق میفته، هیچ فرقی نمیکنه. قشنگ این قسمتی که قرار دوخت بره وسط 2 تا پایه در نظر میگیرم. اول کار یه کمی یه سرقایمی بهش میزنم، هنوز پایم روی همین نخم هست، نخ از پشت میچینم و شروع میکنم به دوخت. از شما میخوام که هر چی تو خونه دارین که نیاز داره دورش چرخ بشه این کار انجام بدید. این کار بهتون کمک میکنه که شما صاف بدوزید. ببینید اینم این کار صاف. خب حالا یه چیز دیگه میخوام بهتون یاد بدم. این که یه دوخت ساده و معمولی بود. حالا میخوام بهتون یاد بدم اگه یه پارچه داشته باشیم مثل پارچه ژورژت، یه دوخت فرانسه بهش بزنید. یعنی چی؟ یعنی 2 تا تیکه پهلوتونه که مثلا توی نوبولیز میخوایم بدوزین، 2 تا روی کارتونه بذارین روی هم، یعنی از رو بدوزین به جای اینکه از پشت کار بدوزین، روی کارتونه بدوزین. فکر کنید این الان روی پارچتونه، اینم پشت پارچتونه. شما از رو میخوام به فاصله 1 پایه اینو بدوزین. به فاصله 1 پایه بچه میدونی یعنی چی؟ یعنی لبه این پایتون، بذارید از این برای لبه این پایه بمونه لبه پارچتون. شروع کار نخو همون اول میچینم و با یه پایه اینو چرخ میکنم. خب این روی کار من بود، بازش میکنم. البته اول حتما اتوش میکنم، برمیگردونم به این طرف و 1 سانت چرخش میکنم، نه 1 پایه ها، 1 سانت. یعنی از لبه دوختم تا از جای دوختم تا لبه 1 سانت فاصله داشته باشه، میشه اینقدر. حالا میچینم نخشو، قشنگ تو دستم نگه میدارم. خب این الان پشت کار منه، اینم روی کار منه، انگار پهلوی لباسمه، ولی میبینید هیچ طرفش ریش نیست، نه سردوز میخواد نه هیچی. اینو بهش میگن دوخت فرانسه. دوباره بهتون نشون میدم این پشت کار منه، این روی کار منه. خب حالا یه دوخت دیگه بهتون یاد میدم. این دوختم که میخوام بهتون یاد بدم دوخت نیش که یه دوخت خیلی ساده است. فقط ببینید باید لب کارتون رو سردوز بزنید، به اندازه 1 سانت برگردون و لبه کار رو بدوزید. من الان سردوز نزدم ولی با شما حتما اینو سردوز بزنید. فقط لبه کار دوخته میشه، بهش میگن دوخت نیش یا دوخت سنگین. ببینید یعنی بین 2 تا پایه رو میذارم دقیقاً لبه کار. یه رفت و برگشت.
هم کوتاست، تو دستم نمیاد. خب ببینید اینو همینجوری برمیگردونم، فقط لبه کار رو میدوزم. این دوخت 1 سانتی مونه، این دوخت 2 سانتی مونه، این پشت کاره، اینم روی کاره. دوباره بهش یه اتو هم زدم دیگه، الان کامل شده. ببینید اینم دوخت نیشمونه، یعنی دقیقاً لب کار دوختم. اینم پشت کار منه، میبینید؟ این برای زیر لباسا، برای زیر مانتویی که کنیم فقط نیش بزنیم، یا برای زیر چادرها، زیر دامن کلوش از این تکنیک استفاده میکنیم. خب اینم گفتم روی کار منه، دوخت فرانسه است. اینم پشت کارمه، نگاه کنید پشت کار این شکلیه ولی هیچ جاش ریش و اینا نداره، اصلا هم نیاز به سردوز نداره. اینم روی کار منه در واقع. خب می‌خواستم بهتون پیشنهاد بدم تو خونه روی پارچه یلا یا دولا یه دایره هایی برای خودتون بکشین، یا به صورت مثلث یا دایره یا مربع. اول بدونی که چرختون رو نخ کنید، اصلا بدون نخ، اصلا هیچ نخی نداشته باشه، روی این خطوط رو بدوزین، با مداد بکشین، روی این خطوط رو بدوزین، بذارین دستتون بیاد که آروم آروم یاد بگیرین که چجوری کنترل داشته باشین با چرختون. بعد که خورده بهتر شدین سوزن رو نخ کنید و بشینید مثل همین، مثل مثلث، مثل دایره، مثل مربع بدوزین و اینجوری باعث میشه که اون دوختتون روز به روز بهتر بشه. تعدادی از نمونه دوختای ما بود. ازتون خواهش می‌کنم حتما تمرین بکنید. برای ویدیوهای بعدی براتون مدل‌های دیگه‌ای هم حتما میذارم. خوشحالم که همراه من بودین. تا دیداری دیگر بدرود.